یک جا نوشته بود که اگه ما را خدا آفریده، پس خدا را کی آفریده؟ سلام میکنم خدمت دوستای عزیز، امید است که جور صحتمند باشه. امروز من اینجا هستم راجع به آفرینش صحبت کنم. ببینین عزیزای دل، ما اگه یک آینه را تیکه تیکه کنیم و کوچکترین قسمت از آینه را برداریم، آیا به نظرتون خودمون را در داخل او دیده میتونیم؟ نه، نمیتونیم، چون او آینه انقدر کوچک هست که ما قدرت دیدن او رو نداریم. ببینیم، و خدا هم دقیقا در همین جور است، در همین شکل است. یعنی ما از درک ما خدا خیلی بالاتر است. حالا در این سیاره زمین همون جور که خوب هست، بد هست، پایان هست، شروع هست، خیلی چیزا در مقابل هر کلمه وجود داره، مخالفش، زشت، زیبا، نمفهم، روشنی، تاریکی، خوب، بد، آغاز، پایان. و ای که وقتی که راجع به این مسئله ما من فکر میکنیم، میبینیم که اوکی، همه چیز در دنیا، در سیاره هست، اما ما خدا داریم. نه، خدای ما خدای الله است و انسان های دیگه هم در سیاره زندگی میکنن که خدا داره. پس ما یک دانه خدا نداریم، ما خدایان داریم، خدایان آتش، خدایان خورشید، خدایان کعبه و و و خدایان دیگر. میگه که خدا رو کی آفریده؟ یک دیس بالای دست زیاده نیم. خدای ما را، خدایان ما را پروردگار آفریده. پروردگار باز یک مرتبه از خدا بالاتر است، که پروردگار ما خدایان را درست کرده، خدایان ما را درست کرده. و بالاتر از پروردگار هم باز چیزهای دیگه است، باز بالاتر از اوی هم است، و ای همچنان ادامه داره. و متاسفانه مغز ما ای را نمیتونه درک کنه، بفهمه خیلی چیزها را. بدون سیاره زمین، یعنی دور از سیاره زمین، حالا ما اینجا آمدیم زندگی کردیم، حیات هست، جایی هم هست که زندگی نیست، حیات نیست. اینجا هست عمر هست، جایی هست عمر نیست. ما ها که کلا نمیموریم و همیشه زنده هستیم، زنده میمونیم، نه؟ اما زمانی که در سیاره زمین بری زندگی کردن میایی، در داخل این جسم میشی، در اینجا عمر هست، آغاز هست، پایان هست، مرگ هست. اگر درکت از انسان بودن خدا رو بخوای بشناسی، که کلان آره خدایی هست، ما خدا رو داریم، مرگ هست، زندگی هست، اما اگه از نگاه بیداری در این مسئله نگاه کنی و درک از ایره داشته باشی که ماها این جسم نیستیم، ما همون روح خدا در درون ما دمیده شده و این تولد همچنان ادامه داره، اما برای کسایی که امتحاناشون خوب پس ندادن، مجدد در همین سیاره زمین تولد میشن تا زمانی که درسشون از این دوره بگیرن، بعد وارد دنیای دیگه میشه. یک دونه سیاره نیست، یک دونه زمین نیست، زمین های زیاد وجود داره که خیلی از انسان ها اون رو کشف نکرده هنوز. شاید مثلا چندین تا سیاره رو کشف کرده باشن، نه؟ ولی او چیزیم که اونا نشان میده اصلا در اون شکل نیستن. و ای که از نگاه خود ما بیداری وقتی نگاه کنیم در این مسئله، چشمات بسته کن یک دقیقه، میبینی؟ هیچی نیست. دنیای بعد از مرگم هیچی نیست، همه سیاهی، همه سکوته. دهی فکر که زندگی چقدر قشنگه که خدا دنیا را دهی خوشگلی با کوه و آب و دریاچه و دریا و جنگل و سبزه و زمین و خاک و اینجور چیزا جور کرده، بعد آمده با خودش فکر کرده که در داخل این همه زیبایی یک انسان همه جور میکنم که در اونجا زندگی کنم. تو اگه یک هفته بتونی چشمایت بسته کنی، مثل کورا فقط لمس کنی، زندگی کنی، بعد از یک هفته اگه چشمایت باز کنی، اون موقع قدر اینا رو میدانی. دنیای قبل از ای که تو وارد زندگی شوی، میدانی چیه؟ همیسته. همیسته.
همه چشم بسته، همه سکوت، همه تاریکی که هیچ ترس تویش نیست و خلع. بعد الان ببین اگه تو از زندگی استفاده نکنی دوباره بعد از مرگ وارد همی خلع میشه و باید منتظر باشه که کی مثل طفلی که تازه تولد میشه چشماش رو باز میکنه دنیای نو میبینه، میبینه مثلا پدر مادرش بال سرش روشنایی رو میبینه، بعد درک از زندگی رو میتونه داشته باشه. پس هیچ پایانی، هیچ آغازی وجود نداره مگر ای که تو بری یک تجربه وارد سیاره یا دنیای شوی که در اونجا چشمای تو باز میکنی، همه چیزا میبینی که من در کجا هستم، چه چیزای دور و بر من وجود داره، چی خوبه چی بده. حالا تجربه ما از سیاره زمین همیست که اینجا مثلا بد و خوب داره، انرژی های خوب، انرژی بد، و تو باید مثلا درست از اینجا بگیری. شاید زمین بعدی که رفتی از انرژی بد هیچ چیزی نباشه و بین ایره نگاه کنین در زندگی کلیتان 100% اتفاق افتاده که یک روزتان اگه مثل دیروزتان می بوده، مثلا یک آرامشه که مثلا یک هفته داشته باشین، یا یک چیزه که یک غذا رو که هی تکراری تکراری بخورین، چه اتفاقی میفته؟ دل آدم هم میزنه، نه دوست داره یک چیز نو تجربه کنه و این احساس در وجود ما انسان ها هست وقتی در سیاره هستیم. نسبت در پروبلم ها و مشکلات هایی که در زندگیتان هسته، اگه در این فکر کنین که همه چیز اگه یک نواخ بود، همه چیز اگه خوب بود، به نظرتان خسته کن نبود؟ پس این اتفاقایی که در زندگی میفته مثل استرس، هر چیزی که هسته، اینا قشنگی زندگیه. یک نواخ بودن زندگی اصلا به نظر من خیلی خسته کن میشه، چون من خودم ایر تجربه کردم، چندین ماه در آرامش کامل بودم، در خوشبختی بودم، همه چیز آرام، بعض وقتا دلم در گریه کردن تنگ میشد، نمیتونستم گریه کنم، میخواستم گریه کنم خندم میگرفت. بعد میگفتم که چقدر خسته کنم، همین خوشبختی و آرامش هم خسته کنم. حداقل اتفاقایی که در روزمره ما میفته اینو یک هیجان است، یک چیز نو است، یک حرکت است، تو را از او حالت استوب در میاره و این چقدر قشنگه. پس ببین زندگی خیلی قشنگه، تو وقت تجربه خوبی ها را داشته باشی، تجربه نور و خوشبختی را داشته باشی، میفهمی که او خیلی دیگه همه چیز خسته کن میشه. پس اتفاقایی که در روزمره دیت میفته کلن هیجان است، باید بیفته، باید تورت شوی، باید امتحان بده، باید حرکت کنی. حرکت نکنی یعنی استوب، استوب یعنی مرگ، یعنی هیچ اتفاق نمیفته، همه چی در همین شکل است. پس اگه میخوای اتفاق در زندگیت بیفته باید حرکت کنی، باید پیش بری. در کل هیچ پایانی نیست، هیچ آغازی نیست، همه ما همو خلا هستیم که هیچ چیزی نیست. وقتی برای تجربه کردن چشمای ما رو باز کردیم، دیدیم در سیاره زمین با این همه گل و درخت و بلبل و آب و رو در رو شدیم، بعد میبینیم که کلمات متضاد یک دیگه قرار داره، خوب و بدی وجود داره، زشت و زیبایی وجود داره و ما تجربه تک تک کلمات در زندگیمون داشتیم تا الان و خواهیم داشت و اونا رو تجربه میکنی، اونا رو استفاده میکنی برای بهتر زندگی کردن، برای سالم زندگی کردن، برای خوب زندگی کردن. و این چقدر قشنگه. و زمانی که این تجربه رو کسب میکنی و در این آگاهی میرسی، میری. پس تا زمانی هستی زندگی میکنی، لذت ببر و از تک تک چیزهایی که خدا برای تو فراهم کرده در دنیای زیبا استفاده کن و پیش برو. در خوبی هیچ بدم وجود نداره، هیچ خوبم در کل نیست، هیچ آغازی نیست، هیچ پایانی نیست. همه چیز خلا یعنی چی؟ یعنی تمام کلمات وقتی او طرف کنی فقط بفهمی این کلمات مختص در همی سیاره زمینه، یعنی بعد از اینجا دیگه نه خوبی، نه بدی، نه تاریکی، نه روشن، هیچ چیزی وجود نداره. آخرش پوچه همه چی، او پوچه خیلی یک نواخته. پس لذت ببر از این که هستی الان و این تجربه رو داری در زندگی، که از زندگی لذت ببر و خیلی چیزها رو تجربه کنی. تجربه کن.
دوستتان دارم.